بسم الله الرحمن الرحیم. بریم با هم تجربه این تجربهگر عزیزمون که به خاطر طهارت روحی و عملی خیلی زود براش چشم برزخی فعال شده رو بشنویم و لذت ببریم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت آقا رضای گل و همه دوستان کانال دروازه نور. امیدوارم انشاءالله که حال همتون خوب باشه و در زندگیتون بتونید به نحو احسن پیشرفت کنید و به قرب الهی انشاءالله نزدیکتر بشید. خب میخواستم تجربه از زندگی خودم رو بگم. البته یک مقدار از این تجربه که یک تجربه ماورایی هست مربوط به مادرمه، ولی خب چون یک سری رازها درونش هست نمیتونم این زیاد توضیح بدم، چون مادرم از بچگی مدیوم بود و مجبورم یک سری از رازها رو نگم، ولی خب بیشتر تجربه زندگی خودم میپردازم. من تقریبا وقتی بچه که بودم، چون مادرم خودش بچه که بوده، از این تجربه ها زیاد داشته و خیلی رازها که نمیشه در این وایس بیان کرد. و مادرم حالا ازدواج کرد و اینا، ما به دنیا آمدیم. ما خب بالاخره توی خونمون یک سری چیزهایی رو میدیدیم. حالا مثلا چون مادرم مدیوم بود، یهو مثلا میدید یک شخصی مثلا روی یه درختی نشسته، یا مثلا ما تو خونمون چند تا مثلا مرغ داشتیم. اون زمان من بچه بودم، سنم کمتر بود. بعد مثلا صبح که میرفتیم مثلا داخل اون به اصطلاح لونه مرغامون توی خونهشون، مثلا تخم مرغا رو برداریم، مثلا میدیم روی این تخم مرغا یه حالت انگار نوشته، مثل حالت طلسمی، همچین حالتی بود. خب ما هم که آنچنان نه که سواد نداشته باشیم، سواد داشتیم، ولی خب اون چیزایی که رو تخم مرغ نوشته شده بود واقعا کسی نمیتونست بخونه. یعنی یه حالتی مثل طلسم بود و حتی یک چند روز تقریبا این تکرار میشد. یه روز حالا مادرم اینو آورد و به یک از فامیلامون نشون داد که اون خیلی تحصیل کرده بود اینا. دیگه تقریبا از اون روز به بعد دیگه ما اینو ندیدیم دیگه. حالا بعضیا میگفتن که این شاید مال رزق بوده، حالا ما نمیدونیم چی بوده، ولی خب این هم یکی از مسائل بود که من تا هنوزه نتونستم بفهمم این آیا واقعا کار جن بود، کار انسان بود، ولی فکر میکنم کار جن بود. به هر حال این هم یکی از اون مسائلی بود که برام مثل یک رازگونه بود و تا الانم نفهمیدم واقعا این دقیقا چی بود، این مسئله واقعا چی بود. به هر حال بگذاریم. من تا تقریبا 10 سالگی زیاد اصلا چیزای ماورایی، تجربه ماورایی نداشتم آنچنان و اصلا جنی هم نمیدیدم. تقریبا فکر میکنم کلاس 4 یا 5 ابتدایی بودم. تقریبا 10-11 سالگی به بعد، از اون موقع به بعد من کم کم دچار بختک شدم. یعنی مثلا معمولا اکثر مواقع موقع صبح بود، مثلا صبح که تازه میخواستم بیدار باشم حالت بختکی میافتاد روی من و واقعا اذیت میشدم. و از اون موقع بعد دیگه شروع شد مسائل ما برای ما. البته توی خانواده‌مون معمولا پدرم هم یهودار این دچار این میشد. خب حالا جدا از مادرم که چون اون خودش حالا مدیوم بود و مسائل ماوراش به کنار، ولی توی خانواده بیشتر من از همه درگیر شده بودم و بچه اولم بودم و من همینطور اذیت میکرد، تا اینکه رفته که میرفت جلوتر برام بدتر میشد. مثلا شبا که میخوابیدم یهو توی خواب مثلا خب درسته بعضی وقتا خب بختک نیست، کاربرد انسان میره وقتی که میخواد موقعی که برگرده شما کسی خفی که به دست می، بله خب وقتی اینا هم هست، مثلا من خودم تجربه میکنم رفت بالا اینا رو قشنگ تونستم تفکیک کنم، ولی بعضی وقتا بختک، یعنی بعضی وقتا این کاربرد نبود، واقعا اون بختکه بود و یک سری موجوداتی میمدن و اذیتم میکردن. و من حتی یک شب انگار مثلا که ببین یه حالتی بود که مثلا بین خواب و بیداری هست. مثلا فکر کن شما خوابیدی، مثلا که ساعت 10 شب گرفتی خوابیدی، بعد مثلا ساعت 3 صبح، 2 شب، 4 صبح یهو مثلا توی همین حالت انگار مثلا حالت خواب و بیداری، بعد انگار با کالبد داری کل خونه رو میبینی، انگار اون لحظه چشم سومت باز شده. یا حالا اگه دقیق تر بتونم بگم مدیوم خلسه. من خودم از بچگی یه جورایی انگار مدیوم خلسم و توی اون حالت میدیدم جنا رو. و اینکه مثلا حتی یه بار مثلا تو اتاقم تو همون حالت که بودم
دیدم مثلا یک جنی اومد داخل اتاقم و شاخ داشت. اون موقع من نمیدونستم این افریته، فقط دیدم مثلا شاخ داشت، تقریبا هم قدش هم قد خودم بود، مثلا 170 80 همین حدودا بود تقریبا. بعد یهو مثلا نمیدونم دستشو دکوند چیکار کرد، کل خونه مثلا یهو آتیش گرفت. خب من اینا رو میدیدم و توی مثلا شما تصور کن بدنت اصلا صدا در نمیاد. خب یه حالتی رو شما تصور کنید که مثلا بدنتون جون نداره اصلا تکون بخوره، نه صداتون در میاد، فقط داری میبینی و تو این حالت داره شما رو اذیت میکنه. و حتی یه بار مثلا انگار روی این صورتم یه حالت مثل تونل زده شده بود، از داخلش انگار شاید یه حالت همه یه صدای خیلی زیادی میمد به حالت صورتم. انگار شما تصور کن روی این صورت شما یک لوله گذاشتن، از داخل اون لوله که فکر کنم اگه اشتباه نکنم به همون پورتال بشه، کلی حشره ریز بیاد رو صورت شما رو اذیت کنه، یه همچین حالتی و یک صدای همه بیاد. واقعا داشتم اذیت میشدم. و خب اون زمان 2 سوره بیشتر حفظ نبودم، یکی سوره حمد بود، یکی هم توحید. خب اول شروع کردم به سوره حمد خوندن، دم نمیرن. شروع کردم سوره قل هو، یعنی بسم الله الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، همون سوره توحید رو که خوندم دیگه یک چند ثانیه بعدش دیگه یهو انگار ول کردن، یعنی انگار از خواب میپری، همچین حالتی بهم دست داد و دیگه تموم شد. و خب مثلا با خانواده هم که میگفتی حالا زیاد جدی نمیگرفتن یا نهایت راهکاری که بهت میدادن این چاقو بذار زیر سرت. این چاقو که من میذاشتم تا حدودی کمک میکرد، ولی خب باز یه چند روز که میگذشت باز بالاخره آدم فراموش میکرد اینو نمیذاشت دیگه. خب باز همین حالتا برام پیش میاد. خیلی واقعا شبا اذیت میشدم، واقعا گذرم مثلا سنم یکی کم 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 هی میرفت بالاتر. من شبا واقعا حتی توی تابستون با پتو میخوابیدم، واقعا تو هوای گرم هم همیشه با، یعنی یه جوری بود که مثلا بعضی شبا اونقدر میترسیدم واقعا عرق میکردم و خیلی واقعا من آزاردهنده بود. تا اینکه کلاس 8 بودم، یعنی دوم راهنمایی، و یهو من تو همین حالت مثلا یعنی گرفته بودم، خوابیده بودم. تقریبا ساعت 4 صبح اینا بود، موقعی که داشتن اذان میگفتن. توی همین حالت که اذان میگفتن من گوشیم کنارم بود. خب مثلا برنامه باد صبا مثلا داشت اذان میگفت اینا، توی همین حالت که توی همین حالته خب بدنم نمیتونستم تکون بدم، مثل حالت بختک بود، ولی خب انگار بختک نبود. خب بدنم تکون نمیتونستم، ولی کنارم انگار چسبیده بود بدنم، نزدیک بدنم بود. دیدم یک جنی کنارم هست و این کنار من که گوشی بود داشت اذان میگفت، انگار این کنار یه حالت انگار مثلا نمیدونم، حالا شاید دقیق اینو متوجه زیاد، یعنی حالا دقیقشو بگم، شاید گوشیم بود داشت اذان میگفت یا اون جنه داشت برای من قرآن میخوند، یه همچین حالتی بود. و چون گوشیم کنارم و نورش، اگه ما بگیم مثلا آقا گوشی داشته اذان میگفته، خب نور گوشی پخش شده باز این به کناره، ولی خب اون چیزی که حالا تقریبی میتونم بگم، حالا شدم درست باشه شدم اشتباه باشه، خب ولی خب جن حتما کنار من بود، ولی انگار مثلا داشت برام قرآن میخوند، یک نور انگار سبزی از زمین اومده بود بالا، روش انگار نوشته میشد. حالا شاید این به خاطر نور صفحه گوشی بود، چون اون موقع داشت گوشی اذان میگفت، ولی اینش زیاد مطمئن نیستم، ولی اون جنه رو مطمئنم که کنارم بود و خیلی جالب بود. هر کار کردن صورتشو ببینم نتونستم، فقط یک حاله سیاهی دور بدنش بود، هر کار میکردم صورتشو ببینم نتونستم ببینم. خیلی زور زدم یعنی مثلا توی اون حالتی که من جنو میدیدم، واضح میدیدم، خونمونو میدیدم، مثلا جنه رو میدیدم واضح، هر کار کردم صورتشو ببینم نتونستم، فقط یک حاله سیاه تاریکی بود و نمیدونم شاید چشم من پرده های بیشتری ازش باز نشده. به هر حال من تا این حد میتونستم ببینم، تا اینکه رفته همینجور سن اومد بالا تا شدم تقریبا 16 سالگی و اینا. بعد خب بالاخره خداوند یک سری انسانهای مؤمنی رو آورد در جلوی راه من که انشالله میگن حدیث داره میگه مؤمن برای مؤمن نعمت و برای کافر حکمت. و خب بالاخره خدای توفیقی کرد و این انسانای مؤمن که حالا یک معلمی داشتیم
خیلی کمک کرد. واقعا میمد مثلا سر کلاس، انسان نماز خونی بود و من چیزی که از این آدم یاد گرفتم این بود که حرفی که میزد عمل میکرد. انسان و دیدم واقعا انسان درستیه. منم تصمیم گرفتم که مثلا انسان نماز خونی بشم، بچه خوبی بشم اینا. البته قبل از اینکه بخوام نماز بخونم چند ماه قبل ترش من رفته بودیم حالا مثلا یه بازاری بود، بعد اونجا یک شخصی بود، یک حالا چند تا مثلا شمشیر و زره و اینا پهن میکنه، یه لباس سبزی میپوشه، مثلا روزه میخونن، این کارا رو میکنه، یه پولی هم میگیره. بعد من همونجا اون موقع سال فکر میکنم 95 و 96 بود. من فکر کنم تعجیبم یه 2000 تومن بود، فکر کنم همینقدر بود، دقیقش یادم نیست. یه نظری کردم با خودم، گفتم خدایا من این پول اونجا میذارم نظر میکنم به این خاطر که نماز خون بشم و واقعا زرنگ باشی تو زندگیتون. من اون موقع این زرنگی رو کردم، اون پول گذاشتم نظر کردم رفتم و اون شخص چون توی میکروفون داشت مثلا روزه میخون اینا و برام دعا کرد، گفت جوان برو که عاقبت بخیر باشی. من دیگه رفتم دیگه. چند ماه بعدش تقریبا گفتم انگار تو دلم بود این نماز خون بشم، انسان خوب بشم. با خودم گفتم با امیر حسین تو که مثلا چطور بگم، انگار اون توی دلم بود. خب گفت با خودم میگفتم انگار یه چیزی تو حسم بود، بابا بیا از یه جا شروع کنیم دیگه، مثلا انسان یه جوری بگم انسان خوبی باشم اینا، بیا انگار این نماز خوندن رو شروع کنیم. چون بالاخره من اون زمان خب یک سری خطاهایی هم داشتم دیگه، خب بچه بودیم دیگه، بالاخره خب خطا زیاد داشتیم دیگه، خب ما هم گناه میکردیم. گفتم اینا مثلا انگار تو دلم اینا رو ترکش میکنم. شروع کردم به خوندن نماز و اینا و من که دیگه نمازم اول وقت شروع کردم بخونم. از همون موقعی هم که شروع کردم، یعنی از همون موقعی که شروع کردم به خوندن نماز هم به صورت اول وقت این گناه ها رو گذاشتم کنار، مثلا غیبت کردن و چه میدونم توهین کردن و فحش دادن و بقیه گناه، اینا رو اکثرشون گذاشتم کنار. و باور کنید نمیدونم روز دوم بود، سوم بود یا هفته اول نماز خوندنم بود، من اصلا خوابم عوض شد، روی صادقه میدیدم. و چون نزدیک امتحانا بود، صبح از خواب مثلا بیدار شدم، باور کنه امتحان علوم فنون داشتم که اول دبیرستان و خب شاید بگم 10 دقیقه کتاب خونده بودم، انجا فقط ورق زده بودم، زیادم نخونده بودم. بعد یعنی صبحش توی خواب دیده بودم که مثلا من میرم دقیقه رو کدوم صندلی میشینم و همون توی همون حالت که دیدی بودم برمیگردونم، سوالات تستیه، جواباش این میشه، جواب اون میشه. خب این توی ذهنم بود. بعد صبح که بیدار شده بودم زیاد اهمیت نداده بودم، رفتم سر جلسه امتحان، منتظر بودم که برگار بیارم پخش کنن. وقتی برگار رو آوردم پخش کنن، من همون لحظه خوابم یادم افتاد. گفتم ای بابا من خواب دیده بودم دقیقاً اینجا نشستم. بعد توی همون حالت همونجا خوابم افتاد یادم، همونجا یه زرنگی کردم، سری برگردونم و تو اون چیزی که تقریبی یا دقیق تر حالا تو ذهنم بود که کدوم سوال و کدوم تیک زدم، اونا رو با خودکار تیک زدم. یه چند تا تستی بود، بعد هم که خب نوشتنی بود و فکر کنم 16 یا 17 گرفتم، 15-16 تقریبا در همین حدودا گرفتم. ولی خب همینی که توی خواب جواب این برگاه، یعنی اون جواب سوالات تستی دیده بودم و زده بودم، واقعا برام عجیب بود. و خب الحمدلله بازم شکر خدا، توکل الله. و البته من همون اوایل که میخواستم نماز بخونم یک سری مسائلی تو ماورا بود. خب الان راز اینجا نمیتونم بگم. گفتم من بیام نماز بخونم که به اون قدرت تو ماورا برسم. گفتم ولش کن، نمیخوامش. از همون اول خب گفتم من نیتم قرب الهی میذارم، نماز خوندم فقط برای خدا. حتی مثلا از همون 16 به بعد که سنم میرفت بالاتر، مثلا گهگاه داره توی گوگل مثلا میگشتم چشم برزخی چجوری باز میشه، چجوری میشه مثلا ذکر یونسی و اینا. مثلا میدونستم، نگاه میکنم مثلا بعضی عرفا گفتن ذکر یونسیه مثلا. خب گفتم مثلا من الان بیام این ذکر رو بگم برای اینکه چشمم باز بشه، گفتم ولش کن، همین ذکر رو نمیگم. گفتم مثلا هیچ اصلا این چیزا کار نش. گفتم تا جایی که بتونم خب یعنی هدفم قرب الهی باشه، فقط واسه خدا. تا جایی که میدونستم نیتم خدایی میکردم. و رفته خب بالاخره امتحانات سخت‌تر میشد و خوابهایی که میدیدم مثلا
رویا صادقه واقعا زیاد میدیدم. حتی همون زمانی که من نمازم شروع کردم واقعا زندگیم دگرگون شد. یعنی باور کن برکت میومد تو زندگیم. با 16 سال سن خرج خانواده رو میدادم. حتی مثلا جدا از خانوادم مثلا به مادر بزرگم، البته اون زیاد نیاز به پول من نداشت، ولی خب مثلا به اونم حتی کمک میکردم، حداقل تونسته باشم یه جبران کرده باشم اون زحماتشون. واقعا سال عجیبی بود برام، خیلی واقعا عجیب. تا اینکه گذشت مثلا هی سنم که یه مقدار کمتر میرفت بالا، خب رویا صادقه من زیاد میدیدم و مثلا خوابی که هرچی نزدیکتر به صبح باشه اون زودتر به حقیقت میپیونه. هرچی مثلا ساعت 2 شب ببینی، 3 شب ببینی، 4 ببینی، اینا مثلا ممکنه 2 ماه دیگه باشه، یه مدت دیگه باشه، ولی هرچی بین طلوع، یعنی موقع طلوع صبح نزدیکتر باشه اون زودتره. اونایی که مثلا ساعت 6 و 7 صبح میبینی ممکنه مثلا توی یک هفتم به حقیقت بپیونه. مثلا خواب میدیدم خالم میاد خونمون، خیلی چیزا رو میدیدم و این رویا صادقه بود. و یه چیزی هم بگم، حالا طبق تحقیقاتی که کردم چاکرای خورشیدی، یعنی همون چاکرای سوم که مربوط به خواب هست، من چون مثلا یه کسی خوابشو برام تعریف کنه یا مثلا خودم یه خوابی فکر بکنم، اون قسمت یک حس سنگینی میکنه. حالا بعضیا میگن علم تعبیر خوابه یا همچین چیزی میگن، اون قسمت من این سنگینی رو حس میکنم، انگار یه چیز، یه حس خنکی، انگار یه سنگینی اونجا میفته، این حس رو من میکنم و اینم برای اونه. و این خوابا رو من زیاد میدم. مثلا تو خواب میدم یه کسی انگار برام یه هدیه میاره، خب بعد مثلا همون آدم میدم چند روز بعد بهم خیانتی میکنه، انگار از قبل اینا رو بهم میگفتن. این مسائل بود. مثلا همین چند وقت پیش مثلا من یه خوابی که میدیدم، حتی جالب، مثلا بعضی وقتا مثلا توی بیداری مثلا میگفتم که الان مثلا چند دقیقه بعد مثلا چه اتفاقی میفته، اینا هم بود. و مثلا چند وقت پیش یه خوابی که دیده بودم، مثلا آقا من میرم توی باغمون، مثلا پدرم داره اونور کار میکنه، مثلا من این برم اینا. بعد مثلا یهو تو باغ بودم، این خواب یادم افتاد، من این خواب رو دیدم، یعنی رویا صادقه است. بعد برام تعجب که مثلا چطوری میشه که مثلا من که الان این ور باغم مثلا، خب چطور میشه که مثلا من میرم اون ور باغ و اینا، مثلا این چیزا رو میبینم اینا. مثلا فرض کن میشینم زیر یه درختی، خب مثلا میگم مثلا اگه رو قبله میشینم، چطور میشه که من میام به این مرحله میرسم؟ شما فرض کن یک خواب مثل یک فیلم سینمایی هست که مثلا شما اومدین دیدین، خب ولی کاملش ندیدین، مثلا 10 دقیقه آخرشو دیدین، حالا داره دوباره نگاه میکنین 10 دقیقه آخرشو دیدین فقط. خب این خوابم همینجوری بود دیگه. بعد من توی همون لحظه که رسیدم به اون، یعنی توی این تایم زمانی حالم که داشتم میرسیدم به اون لحظه خوابه که یادم افتاد، گفتم بابا من توی این لحظه خواب داشتم اون سمت رو نگاه میکردم، خب و دقیقا همون سمتی که داشتم نگاه کردم، دقیقا همون سمت پدرم داشت مثلا با تراکتور زمین شخم میزد. من دقیقا همونجا گفتم بابا، گفتم بذار منم دقیقا همون حرکتی که تو خواب زدم اینجا انجام بدم. مثلا همون لحظه گفتم من که داشتم این سمت نگاه میکردم، گفتم حالا بذار منم همین سمت نگاه کنم تا اون حکمت خدا مثلا درست در بیاد. حالا مثلا قبلا هم بوده که مثلا بیام یه کاری بکنم که مثلا برخلاف این چیزی که دیدم در بیاد، ولی واقعا نشده. این چیزی که برام عجیبه، اگرم بشه مگم که از خدا بخوای، وگرنه اون رویایی که صادقه دیدی مثل همون واقعا برات تکرار میشه. این چیز عجیبی بود. خلاصه این که بگم از همون حالا جدا خوابی که بذاریم کنار، تقریبا 17-18 سالم بود. حالا بریم سراغ تجربه ماورایی. تقریبا فکر میکنم 17-18 سالم بود، دقیق یادم نیست، بچه دبیرستانی بودم. یه شب، یعنی اینو بگم از زمان که نماز اول وقت شروع کردم، این مسائل ماورایی اذیت‌ها دیگه برام تکرار نشد، یعنی دیگه تکرار نشد، اتصالات همه قطع شد. حالا کار ندارم، اون چیزایی که من میدیدم تاریکی برام باز کرده بود، حالا ارسی بود چون مادرم مدیوم بوده و کار ندارم، برخواه اینا دیگه قطع شد. ولی خب بعدش خب یک سری چیزای دیگه هم دیدیم که حالا در ادامه براتون میگم. خب تقریبا 17-18 ساله بودم، بچه دبیرستانی بودم. موقع نماز صبح بود، داشتن اذان میگفتن، من توی همین خیلی خسته بودم، یهو دیدم انگار یکی داره بیدارم میکنه، میگه بلند شو. بعد
خب منم کم خسته بودم، اینا هی اصرار میکرد بلند شو بلند شو بلند شو، هی اسم صدا میکرد امیر حسین بلند شو. بعد منم خسته بودم اینا دیگه، گفتم آقا ول کن بذار بخوابیم دیگه، واقعا خسته بودم. بعد تا بهش گفتم تو کی، خیلی اصرار میکرد، گفت من شیطانم. تا گفت شیطانم من اصلا یه لحظه تعجب خشکم زد، یعنی چطور ممکنه؟ خب میگن معمولا یعنی که میگن نماز بینی شیطان رو به خاک میماله. خب چطور ممکنه یه شیطان بیاد منو برای نماز صبح بیدار کنه؟ واقعا اصلا خشکم زده بود. یه مدت بعدش واقعا من اصلا یک همیشه ذهنم یه حالتی بود انگار درگیر بود، مگه خدای من چی کار کردم؟ آخه برای چی شیطان باید بیاد مرا نماز صبح بیدارم کنه؟ یه مدت واقعا من اینو ذهنم درگیر بود، جوابشم نمیدونستم، تا اینکه چند سالی گذشت و با خودم فکر کردم، به این نتیجه رسیدم که اون کاری که شیطان با من کرده هدفش این بوده. حالا چیزی که من با خودم فهمیدم این بوده، اگر مثلا فرداش من میمدم به دیگران میگفتم آقا اگه شما نماز صبح خوابتون میبره، یه زمان شیطان میمد ما رو نماز صبح بیدار میکرد. اگر من این حرف رو میزدم یعنی من غرور برم داشته و غرور دروازه ورود شیطانه. واقعا این شیاطین خیلی زرنگن، خیلی خیلی زرنگن. اون کاری که این شیاطین تو 18 سالگی با من کرد، منو درگیری امتحانی کرده که اگه تا 70 سالگی هم که شده من اگه بیام یه جا خدا نکرده زبونم وای نسته بیام غرور بکنم بگم یه زمان شیطان میمد منو بیدارم میکرد، حتی اگه 50 سالم هم باشه بازم امتحانمو باختم. منو درگیر 70 سال 80 سال اگر رو کنم، درگیر 70 80 سالی امتحان کرده و خیلی اینا زرنگن شیاطین. به هر حال خب لطف خدا بود، اما به کسی نگفتیم. تقریبا یه مدت یعنی همون روزای بعدش به کسی نگفتم. حالا مثلا یه چند سالی که گذشت برای بقیه هم تعریف کردم این موضوع رو، ولی خب الحمدلله شکر خدا که یک سری چیزا رو فهمیدیم و تقریبا 18-19 سالم که بود، خب مثلا تو چهره آدم ها یه چیزایی رو میدیدم. خب یه چیز تو مایه همون چشم برزخی، خب یه چیزایی تو چهرهش میدیدم، من زیاد اهمیت نمیدادم. تا اینکه البته من خب ولی خب این قسمتشو نمیشه بگم رازه، چون من تقریبا بچه که بودم 2-3 سالگی که مثلا رفته بودم حرم امام رضا، از اون موقع تا تقریبا 20 سالگی حرم نرفته بودم و اولین باری که رفتم حرم توی قبلش تو قطار بودم، با مادرم داشتیم میرفتیم. توی همین قطار یه مادر دختری هم بودن، باور کن چهره دختره رو کامل من نگاه نکردم، الحمدلله لطف خدا بود و سرم همیشه پایین و اون مادر دخترم واقعا تعجب کرد، این چه پسری که انقدر مؤدب و اینا. من اصلا بهش کار نداشتم اینا، سرم پایین بود، اصلا چهرهشو ندیدم. به محض اینکه رفتم تو حرم امام رضا تقریبا بعد میگیریم 20 سال، آقا 20 سال من حرم نرفته بودم. وقتی رفتم حرم امام رضا، وقتی این گنبد رو که نگاه میکردم، اصلا ببین یک سری چیزای حالا انگار یه چیزی مثلا انگار تو دلت میاد، یه حالت انرژی چیزای بالاخره متوجه میشدی. بعد رفتم یه قسمتی بود اونجا، فکر میکنم رواق فاطمه زهرا بود، حالا اون قسمت که مثلا اونجا نشسته بودم با مادرم. بعد توی همین حالا من یه چیزایی دیدم، خب اینا رازم، واقعا اون چیزی که من در اون سن و تو اون چیز تو حرم دیدم، حالا این یک رازه، نمیتونم واقعا تو این وایس بگم، ولی خب ببینید میخواستم اینو بگم. حالا کل گذشتم ول کنه که ما ریاضت کشیدم، نماز خوندم، اینا به کنار، ولی خب همین که توی قطار به دختر مردم نگاه نکردم، خب سرم انداختم پایین، رفتم تو حرم. ما اگه بگیریم به خاطر همین حرف، ما حالا فرض میگیرم آقا اصلا به خاطر همین کار من یه جایزه همچین بزرگی گرفتم، ببینید خب اگه با خیلی از مسائل بذاری کنار چه چیزا خدا بهتون میده. ولی اگه خواستیم مثلا یک کاری رو بذاری کنار، به خاطر قرب الهی بذارید کنار. میخوای آقا نماز بخونی، نیتت قرب الهی باشه، نه برای مثلا باز شدن چشم سوم و چه میدونم چشم برزخی و نمیدونم تو ماورای، نه اینا رو بذار کنار، هدفت قرب الهی باشه. به خدا که میرسی هیچ، به تمام اون چیزا میرسی ها، ولی اون لحظه که به خدا رسیدی، به همین چیزام که رسیدی، خب اون چیزا دیگه در چشم تجلی نمیکنه، میگه من خدا رو دارم، حالا این چشم برزخی باشه نباشه برام اهمیت نداره.
اینم خواستم بگم در جریان باشیم. ولی خب خیلی چیزها، خیلی رازها، خیلی مسائل اومده. ببینید مثلا توی حرم امام رضا متوجهم یک سری چیزها حالا خاطر دارم، ولی خب توی این وایس واقعا رازه و نمیشه گفت. واقعا اون چیزی که من تقریبا 20 سالگی تو حرم امام رضا دیدم، واقعا باور کن اون لحظه واقعا رازه، نمیتونم بگم. انشالله که همتون اونم تجربه کنید. تقریبا یه سال بعدش یک کار من می‌خواستم برای امام زمان اینو انجام بدم. من خواستم بریم حرم اینا. بعد مثلا خیلی اون شب گریه میکردم و همون شب من این به اصطلاح این چشم برزخیم یه جورایی انگار دیگه بگیم باز شد دیگه. حالا اگه قبلش هم میدیدم یا نمیدیدم اینا رو زیاد حالا مثلا در حدی بود که اگر این چیزی تو چهرهش میدیدم زیاد دقت نمیکردم، ولی از اون شب به بعد واقعا دیگه باز شد. چون اون شب به بعد من واقعا دیگه دیدم و بعدش دیگه من واقعا میدیدم. و حالا چشم برزخی مثلا ببینید شما چند مدل داره. یه مدل که مثلا شما برزخ رو بتونی ببینی، ارتباط بگیری، به اون صورت نبود خب، ولی طوری بود که مثلا تو چهره انسان ها واقعا اون حالا قرین رو من میدیدم و حتی همین الانم الحمدلله میبینم. و اون شب من دیدم و واقعا اون لحظه که دیدم خوشگم زد. فقط نمیدونستم چشم برزخ، فقط میدونستم قدرت خاص ماورایه دیگه. بعد از اون دیگه من میدیدم دیگه. حالا مثلا انسان‌هایی بودن مثلا طرف داشت غیبت میکرد، واضح من داشتم قرینشون رو میدیدم و گناه میگن قرین اینطوری هم از روبرو میتونستم ببینم، هم از کنار، هم از 10 متری هم میدیدم قرین رو، از مثلا 1 متری هم میدیدم و اینو من میدیدم این قرین. خب حتی همون لحظه قرین رو میدیدم، یک بار که تقریبا هم اوایل بود وقتی قرین رو دیدم، حالا یه جوری میرسیم قدرت خاص ماورای. خب همون لحظه صورتم کردم یه طرف دیگه، نگاش نکردم، گفتم اصلا هرچی که اصلا ولش کن صورت کردم. نه که بگیم که مثلا نگاش کنی قبول ورداره، نه اصلا رو میکردم یه طرف، اصلا نگاهم نکردم به این حالت. و دیگه به حال نمازامو میخوندم اینو دیگه. یه مدت بعد رفتیم دانشگاه و دیگه حالا باز خاطرات اونجا هم خب زیادن دیگه اینجا من تجربه واقعا زیاد دارم و توی این دانشگاه امتحاناتی هم بالاخره پس دادیم و خب بالاخره خیلی چیزا رو متوجه میشدم. اون موقع دیگه تقریبا میدونستم که این چشم برزخه دیگه، نه اون موقع دیگه حالا دونسته بودم که این چشم برزخه و انسان‌ها رو دیگه میشناختم و خب بالاخره یکم تجربه میره بالا، یه مقدار حساینا قوی تر میشن. خب خیلی چیزا رو متوجه میشدم، انسان‌ها رو میشناختم و گهگدار مثلا نیتشون واقعا میفهمیدم. و مثلا شما خب مثلا تو خوابگاه نشسته بودیم، بعد مثلا نه که بخوام تجسس بکنم و نه تجسس، ببینید مثلا یک شخصی مثلا اومد به شما گفت که من چشم برزخی دارم اینجوری هم اینجا، ببین اینا رو زیاد حرفشون باور نکنی. من تجربه بخوام بهت بگم، خب اون لحظه که میبینی یه شوکی به بدنت وارد میشه، یه حالتی که انگار مثلا یه خشکت میزنه و اون چیزی که میبینی نمیتونی به طرف بگی، زبونت قفل میشه. اینو تجربه دارم بهت میگم. نهایت بخوای به طرف بگی، من دارم به تجربه بهت میگم، نهایت بخوای به طرف بگی این بدن شروع میکنه به لرزیدن، یا حالت انگار تشنج طور، یا حالت سر تشنجی، همچه حالت میگیرتت. خب و اصلا نمیگی، مگه که طرف قسمت بده بگی که خب من تجربه هم داشتم، و اون لحظه که داری میگی طرفم زیاد باور نمیکنه و تو یه حالت انگار لرزش بدن میگیری، یه حالت تشنج میگیری، چون داری یک راز رو لو میدی. نمیگه اونایی که دارن نمیگه. و اون لحظه که میدیدم اینجوری نبود بخوام تجسس کنم، رو میکردم یه طرف، اهمیت هم نمیدادم. و مثلا سر کلاسی که میرفتیم، خب مثلا نمیتونه همش سرت پایین باشه، خب بالاخره مثلا استادی که داشت درس میداد خب نگاه میکردیم، خب حاله های بدن رو من میدیدم. بعضی از اساتید بودن مثلا خب حالش 7 رنگ بود، خب بعضی میدیدی سفید بود. خب متاسفانه بعضی از اساتید هم بودن استغفرالله، خب مثلا طرف قرین داشت، خب و اینجوری نبود که مثلا من ببینم این شخص مثلا قرین داره بخوام از فردا باهاش بعد برخورد کنم. خب برخورد من معمولا سعی می‌کنم خودم تو هم حالت عادی حفظ کنم. خب بعضیا بودن قرینشون از قسمت ببینی نوک دماغ
یه خطی رو شما تصور کن به سمت بالا قرین بود، پایینتر نبود. اینا قرینشون از حاله بدن میگیریم حالا خارجه طبق حالا تحقیقاتی که کردم. اینا از قسمت نوک بینی شما تصور کنید خطی رو قسمت بالا اونجا دیده بشه، یعنی از قرین، یعنی از حال خارجه. این معمولا خیلی خیلی کم پیش میاد. اکثرا قرین داخل حاله بود، یعنی تو صورتشون بود. و طبق تجربه‌ای که داشتم مثلا اشخاصی بودن که حسود بودن. حالا این ببین مثلا من چند مورد که دیده بودم قرینشون شبیه استغفرالله میمون بود. خب چیزی که اون صفت بعدی که بین این دوتا مشترک بود مثلا حسادت و یه حالت مثلا حالا خود برتر بینی، غرور، ولی بیشتر اون حسادت و بخل، بیشتر اون حسادت این بود. مثلا کسانی که خود ارضایی میکردن مثلا یه حالت مثل قرین، مثل خوک و اینا. خب ولی اینا یه مقدار تفاوت، یه حالتی که انگار تفاوت داره. و کسانی که مثلا حالا به شکل سگ هم بودن، خب این گونه اشخاص ببین مثلا طرف خب خطا زیاد داشت، خب حالا مثلا دروغ زیاد میگفت، غیبت میکرد. این من دقیق نمیتونم مثلا متوجه بشه این به خاطر چه گناهاشه. خب ولی خب چیزایی که حالا تحقیقاتی که کردم اینا تقریبی میتونم بگم این به خاطر این گناهاشه. و یه بار مثلا یه شخصی بود روبروی خودم، یعنی 1 متریم بود، داشتم چای میخوردم، داشت غیبت میکرد. من معمولا کسی که جام غیبت میکنه اصلا توجه نمیدم، مثلا بهش بگم آقا حرفای تو رو من قبول ندارم، غیبت تو رو قبول ندارم، اصلا اهمیت نمیدم و حتی بهش نمیگم، اصلا تو ذهن خودم توجه بهش نمیکنم. و این داشت برام غیبت میکرد، یعنی برای من که نه، برای یک شخص دیگه داشت غیبت میکرد، چون 3 نفر بودیم. من اصلا پایین داشتم چای میخوردم، حتی همه حالت که چای میخوردم داشتم صورتشو نگاه میکردم. توی همه حالت نگاه میکردم قرینش رو دیدم و خوشکم زده و واقعا داشتم میدیدمش و قرین شبیه روباه بود. خب حالا اینکه شبیه روباه بود، ببین شخص خب بالاخره خطا زیاد داره، خب ولی اون خطای غالب اصلیش ببین شخص حالا غیبت زیاد میکرد و خب خطاهای دیگه هم داشت. ما نمیتونیم بگیم شخصی که مثلا قرینش استغفرالله شبیه مثلا چطور بگم مثلا شبیه سگه حتما دروغ گفته که شبیه شده. نه، میتونه مثلا اخلاق دیگه هم داشته باشه، ولی اون گناه غالب و اصلیش بیشتر روی این کار میکنه. برای اون لحظه که من داشتم میدیدم قرین این آدم شبیه روباه بود، خوشگم زده بود و انگار قفل شده بودم چیه من دارم خودم میبینم. و جالب بود، حتی میدونستم انگار یه حالتی میاد تو بدنم، انگار یه حالتی بود که انگار از درونم میفهمیدم که اگه الان بهش بگم من تو صورت تو اینو دارم میبینم، حتی واکنش طرف چیه. میدونستم الان بهش بگم باور نمیکنه، حتی یه بد و بیرا هم شاید قراره بهم بگه. اینم حتی میدونستم، اینم جالب بود برام. و تو چهره آدما خب این از بحث اون دیدن صورت انسان ها. خب بعضی اشخاص هم بودن خب صورتشون واقعا داغونتر بود. مثلا خب بعضی اشخاص بودن طرف مثلا من قسم میداد آقا من یه چک هم بکنی، من مثلا چشم برزخی کسی رو چک نمیکردم، چون بعضی وقتا تو همون حالت اول میدیدم. خب که دارم حالا مثلا تو حالت اول نمیدیدم 10 ثانیه یا 20 ثانیه رو صورت طرف زوم کنم راحت قرینشو میبینم، یعنی راحت الحمدلله راحت قرینشو میبینم. ولی خب استغفرالله این انشالله که این گناه، یعنی یه اشخاص این گناهانشون رو تکرار نکنن. و واقعا اون لحظه که آدم میبینه خیلی حالت ترسی بهت میاد، یه حالت انگار قفل شدن، انگار یه حالتی که مثلا زبون قفل میشه، شوکی به بدنت وارد میشه و واقعا اذیت کننده است و اصلا دست تو هم نیست، اتوماتیک سرت میاد پایین اصلا. و طرف مثلا قسم میده آقا به من چکم، چشم برزخی چک نمیکنه، مثلا نهایت حالشو که چک میکردم من میدیدم دور بدنش حالت مثل آهن ربا، دیدین یه حالت انگار مغناطیسی داره، دور بدنش سیاه بود، همچین حالت ارتعاشی بود. حالا نمیدونم این شاید حالش ضعیفه، سیاهی افتاده. مثلا یک شخصی که یه استاد داشت مثلا خب قاری قرآن بود، این مثلا بدنش 7 تا رنگ داشت، خب حاله بدنش 7 تا رنگ داشت، من اینو دیده بودم. خب اینا رو با هم دیگه مقایسه کنه خب میشه فهمید اون کسی که خب انسان درستری، گناه کمتر میکنه با قرآن اون استاد اینا، خب بالاخره بهترتره. و نسبت به اون شخصی که خود اون طرف که مثلا حالش بی حالت سیاه بود، خود این شخص خودش مثلا برام تعریف کنه، میگفت آقا من این خطا رو دارم، من مثلا استغفرالله
پیش مثلا خانواده پیش دعا نویس رفتن، یا حالا مثلا استغفرالله خودش میگه من به قرآن توهین کردم، اینجور چیزا اینا. و این چیزی بود که تو چهره آدما من میدیدم. خب و خب یک سری نیت ها رو من متوجه میشدم. مثلا اگه میومدم تو یک نمازخونه میخواستم نماز بخونم، یک تقریبا متوجه میشدم، شهود میکردم، میفهمم آقا مثلا این شخص الان حواسش توی نماز هست یا نیست. اونی که مثلا میاد اینجا نماز بخونه، خب نمازش رو پذیرفته هست یا نه. یک سری این مسائلی رو متوجه میشدم. و یه بار مثلا خب نشسته بودم تو همون دانشگاه داخل حیاط، یه شخصی مثلا یه کار داشت میکرد. خب بعد اون مثلا یه حالت مثل نگیم صدای، حالت انگار تو ذهنت میاد. خب و تو اینو میفهمی. اهمیت ندادم به این مسئله. چند روز بعد دیدم واقعا اون چیزی که اومده بود توی ذهنم اون واقعا به حقیقت پیوست. بعضی وقتا خیلی از این چیزا بود. ببین من اون زمان یه مقدار متاسفانه وسواس فکری داشتم و این باعث شده من یک سری از دیدنهام ضعیف بشه. خب یک سری از شهودهام اینا ضعیف بشه و اینو واقعا این منو یکم ضعیف کرد. ولی الان خب الحمدلله اینو گذاشتمش کنار، شکر خدا. واقعا امتحانات سختی من پس دادن و فقط این دیدن قرین نبود. مثلا شما ببینید مثلا از یک کنج یک دیوار رو شما تصور کن، پشت دیوار رو چشم انسان خب نمیبینه. خب هر کی اومد گفت من با این دوتا چشم من مثلا کرامات دارم و پشت دیوار رو میبینم، با این دوتا چشمم دارم میبینم، بدونید داره دروغ میگه. اصلا از لحاظ فیزیک غیر ممکنه. من طبق تجربه بخوام بهت بگم، من الان خیلی تجربه از این مزار داشتم، پشت دیوار رو مثلا بوده دیدم. خب ولی دیدن به این شکل نبوده که با چشمت ببینید، تصویرش میاد توی ذهنت و میبینی. و یه بار مثلا پشت دیوار که میخواستم برم، یه حاج آقایی بود داشت میمد توی هم دانشگاه. بعد من اونو میدیدم، اون آخونده رو، اون منو نمیدید. بعد از کنار دیوار میخواستم برم، اون منو دید، یهو مثلا جا خورد. دیگه مثلا دو نفر میان، این که از پشت دیوار میاد که از این سمت دیوار میاد، یهو همدیگه رو میان شوکه بشن. اون منو دید یهو جا خورد، ولی من اونو میدیدمش و این مسائلم بود. ببینید عذر میخوام اگه من یه مقدار یه حالتی مثلا توضیح دادم، چون یه مقدار حالا استرس داشتم و کلا من یکم آدم زیاد اجتماعی نیستم. به هر حال ازتون عذر میخوام. انشالله که براتون مفید بوده باشه این وایس. ببینید توی چشم برزخی، خب اینکه حالا یه شخصی اومد گفت مثلا من چشم برزخی دارم، خب کسایی که چشم برزخی دارن نمیان بگن. خب و اون لحظه هم که میبینید یک شوکی به بدن شما وارد میشه. خب و زبونتون قفل میشه، اتوماتیک سرتون میاد پایین، اصلا نگاه نمیکنین به طرف. طوری نیست که بخوای تجسس کنی، اصلا این حالت دلیه. خب انگار از ته دلت، انگار یه چیزی داره شما رو کنترل میکنه. از ته دلت نمیاد که به طرف بگی همچین چیزی رو و از دلت نمیاد که آقا بخوای تو زندگی دیگران تجسس بکنی. این مسائل رو نداری. و منم تا الان الحمدلله سعی کردم اینجور انسانی نباشم. و چشم ببین قرین اینطوری نیست که مثلا بگیم یک شما مثلا تو دنیای انسانی مثلا مثال بزنم، سگ مثلا شیتزو مثلا یا مثلا سگ هاسکی، بگیم مثلا سگ سیاه‌سفید بوده، زرد بوده، استغفرالله اون قرین یعنی منظورم این شکلی بوده. نه اینجوری نیست. نه که بگیم انگار کله آدم کنده میشه، یک کله مثلا یک سر مثلا حیوان دیگه رو سرشه. نه اینجوری نیست. ببینید قرین با این حیوانات دنیای ما فرق میکنه. ببین قرین شبیه حیوانات دنیای ما هست، ولی از لحاظ مثلا اون رنگ و مثلا جنس و اینا خب فرق میکنه. شبیهشونه ولی خب فرق میکنه. ببینید تقریبا همین صورت انسانی خب تقریبا همین رنگ همین شکلی، ولی خب همین شکلی که نه همین حالتیه، یعنی همین حالت صورت انسانه ولی خب فرق میکنه، به شکل حیوان دیگه است. تو صورت طرف انگار میبینی اون قرین رو دیگه. خب به شکل‌های مختلفی هم هست. و فکر کنم مثلا رفتی مهمونی، مثال میدم، داری مثلا غذا میخوری، یکی از فامیلا مثلا نشسته کنارت. خب این شخص سرش پایینه،
داره غذاشو میخوره، یهو میبینی رو صورتش کله دیگه است داره بالا رو نگاه میکنه، یهو میبینی 2 تا چشم بزرگه، یا مثلا طرف میبینی قرین داره 2 برابر صورتشه. خب واقعا فاجعه است اینایی که میبینی. و اینطوری نیست که مثلا بگیم طرف اومده 5 تا دروغ گفته، 5 تا غیبت کرده قرین داشته باشه، نه، به این شکلی نیست. اون حالا طبق تجربه که بگم اکثر کسایی که من دیدم افرادی بودن که خب سن زیادی داشته، مثلا 40-50. طرف میینه از 20 سالگیش داشته غیبت میکرده، 20 سالگیش داشته مثلا دروغ میگفته، حالا شده 50 سال، 30 سال طرف غیبت کرده، 30 سال دروغ گفته. حالا نگاه میکنه مثلا میبینی قرین داره. خب و قرینش هم شکل یک حیوانه، مال اون اخلاق قالبشه. بعضی اشخاص ببین مثلا خیلی خیلی کم پیش میاد از هر، چون مثلا خودم تو دوران دانشگاه اکثریت جوون بودن، یا ما دختر پسر اونجا مثلا قاطی بودیم، خیلی خیلی کم پیش میاد. طرف مثلا تو خوابگاه نشسته بودم، طرف میاد کنارم مینشست، یا مثلا برقا رو خاموش میکردیم که مثلا بخوابیم. خب یا مثلا طرف کنارم مینشست، مثلا فلش گوشیش روشن میکرد انداخته رو صورتش. توی همین حالت یهو صورتش نگاه کردم، یهو خب قرینشو دیدم، واقعا خب ترسناکم بود از یه چیزی که میدیدیم اینا. خب خیلی از این مسائل بود. خیلی این چیزایی که میدیدم رو اینطوری نبود مثلا به طرف بیای بگی من تو صورت تو اینو دیدم اونو دیدم، من اهمیت نمیدادم، نمیگم. نهایت طرف نهی از منکر امر معروف کن، آقا برو نماز تو بخون، این کارو نکن اون کار نکن. و از هر 10 نفر خب ببینید نمیشه دقیق گفت، ولی خب جوانهای امروزی تک و توک قرین دارن، و نه که بگیم همه، بعضیشون واقعا قرین ندارن. اون اکثر کسایی که من میدیدم قرین داشته باشم افرادی که سنشون زیاد بود، چندین سال گناه کرد. ولی جوانای امروزی بعضیاشون ندارن، بعضیاشون دارن، و اونایی که دارن از 2 دسته. خب دسته اول اونایی که خب قریناشون ضعیفه، خیلی حالت مثلا ضعیفه، هنوز زیاد تشکیل نشده، ضعیفه. خب یا نوع سیاهی افتاده اینا. و بعضیاشون واقعا سنگینن. حتی مثلا خب یه شخصی بود، واقعا انسانی بود که استغفرالله، خب اصلا جلوش مثلا اسم خدا رو به زبون میاد، میگفت اسم خدا رو نمیگفت، بسم الله نگو، من نمیدونم شیطان پرستم، و خیلی گناهان خطر و شراب میخورد، اصلا وضعش خیلی خراب بود. خب این گونه اشخاص ممکنه حتی قرینشون حتی اون حیوان هم رد بشه، اصلا یه چیز ترکیب عجیب غریبی بشه، خیلی عجیب غریب. خب اینم از قرین. و مثلا خب ما رفتیم شب مثلا سر آب، یعنی میرفتیم توی باغ مثلا درخت‌ها رو آب بدیم اینا، توی اون حالت که مثلا آب داخل جو که میرفت به سمت مثلا درخت‌ها اینا. حالا اینجاشم ببین من چشم ورزقه، چون 2 نوع. خب این نوع اول، یه نوعش من دارم. خب این که بگم بیام بغل یک درختی بشینم راحت مثلا صدای اون آبر که تو ساقش بشنوم، اینو خب دقیقه برام نیست. خب حالا اگر این چیزایی که قبلا من متوجه می شدم، چون میدم یه مقدار چون نوشخوار فکری داشتم و یک مقدار وسواس فکری داشتم، و اون موقع داشتم رو خودم کار میکردم، و الان خب الحمدلله خیلی از این مسائل برام رفع شده. خب بعضی وقتا این حسه برام خیلی قویه، بعضی وقتا ضعیف‌تره. خب ممکن بوده حالا در گذشته اینا رو من بشنوم، حالا میگیم آقا تقریبا من اینا رو شنیدم، ولی اون صدای آبی که میخواد بره توی درخت واقعا خیلی اذیت کننده است، واقعا اذیت کننده. اگر براتون کامل چشم برزخی من که کامل باز نشده، 1% حالا باز شده، اگر واقعا کامل باز بشه آدم دیوونه میشه، خیلی سخته. مخصوصا این که بگی اون صدایی که داخل درخت حرکت میکنه، اون یعنی صدای آب منظورم است، صدای آبی که داخل ساقه درخت حرکت میکنه، واقعا دیوونه کننده است. و این مسئله. و ببینید خب یک سری چیزای دیگه هم بود. خب فقط اینا نبوده. مثلا ببینید چشم برزخی من کامل باز نیست. خب اگه کامل باز بشه آدم دیوونه میشه. و همین که گفتم مثلا شنیدن این صدای آب، خب مثلا داخل درختی داره میره بالا، مخصوصا موقعی که مثلا توی باغ مثلا داریم این درخت‌ها رو آب میدیم، از این مثلا از شنیدن این صدای
شما تصور کن 10% من بتونم بشنوم یا 5% بتونم حس کنم. خب نهایت دیگه بگم برای من اینقدر بوده تو بحث اینا، ولی کامل باز نیست. خب این از این. تجربه دیگه هم داشتم، خیلی موارد ببینیم. مثلا توی سر کلاس خب نشسته بودیم، استاد مثلا میخواست اسم شخصی رو بگه. خب اون میومد، یعنی انگار ذهن استاد من میخوندم. خب میومد داخل ذهن اون، یعنی اون همون اسمش، حالا اسم شخصی بود، مثال میزنم، مثلا اسم کتابی بود، اون میومد، من متوجه میشدم. خب ولی چیزی که برام عجیب بود نمیتونستم بگم تو کلاس. میفهمیدم ها. بعد 2 دقیقه بعد، مثلا 1 دقیقه بعد استاد میگفت مثلا من منظورم این بوده، اسم این شخص بوده، من شوکه میشدم، ای کاش مثلا میگفتم. از اینجور مسائلم بوده. مثلا بعضی وقتا نهایت خیلی دیگه زور میزدم، مثلا توجه میکردم به یه شخصی. البته ما داشتیم مثلا یه بازی میکردیم تو خوابگاه. خب طرف مثلا نوک زبونش داخل دلش یه چیزی رو داشت تکرار میکرد، مثلا اسم رنگی یا یه چیزی رو. من زوم که میکردم میدم از قسمت این گلوش اون مثل حالت نوشته ازش میومد بیرون به سمت من. اما اینو میفهمید، مثلا گفتم رنگ زرد بود، بعد طرف تعجب میکرد از کجا فهمیدی؟ یا مثلا داشت فوش میداد، گفتم داره فوش میدی، واقعا طرف تعجب میکرد. یه بار داخل غذاخوری نشسته بودیم، یه دونه از این لیمونادا دربشون فلزیه، خورده بودن گذاشته بودن روی میز، رفته بودن. بعد رفیقم کنارم بود، گفت میتونی این این گفت پشت این عددی نوشته، خب میتونی بدونی که برگردونی ببینیش، یعنی بخونی اون عدد رو. من بر نگردوندم، برداشتم تمرکز کردم، دیدم 2 تا عدد اومد به سمت من، انگار حالتی که انگار نوشته میشه، اول 2 بود بعدش 3 بود، اومد سمت من، انگار نوشته میشد و اومد سمت من، انگار به سمتم شلیک شد، اینجوری بگم بهتر. گفتم این یا 2 یا 3. برگردوندم نوشته 23. طرف لقمه رو میخواست بذاره دهنش، خشکش زده بود. از کجا تو مثلا فهمیدی؟ بعد خیلی از این مسائل بود. ببینید نیت آدما رو تا حدودی مثلا متوجه میشدم. خب تا حدودی فرکانس آدما رو میخوندم، نه که بگم مثلا دقیق بیایم میگیم طرف فرکانس 600 700. منظور من از فرکانس این نیست. ببینید منظور من از فرکانس اینه که یه جوری آدم شناسم. خب نه که بخوام بگم به خاطر رفتارشون قضاوت کنیم. بعضی هستن میان با زبان بدن قضاوت میکنن. مثلا آقا این اومده میخواد وضو بگیره، شیر آب باز کرده، بعد شیر بسته رفته، بعد آب داره چکه میکنه. خب میاد قضاوت میکنه که این چه آدم بدی بود در شیر رو نبست. خب شاید شیر خراب بوده، همش که زبان بدن نیست که به راحتی بیم قضاوت کنیم. ولی خب طبق این تجربه هایی که داشتم و ترکیبی از تجربه و شهود و آگاهی که دارم، الحمدلله، نه که بخوام تجسس کنم، من خب آدم ها رو میشناسم. آقا این چه آدم خوبیه، آدم بدیه. طرف 5 دقیقه 10 دقیقه کنارم بشینه، فرکانسشو الحمدلله میخونم، میفهمم این آقا مثلا شاید 6 ماه 1 سال کار داره تا بخواد انسان خوبی بشه، شاید هم نشه، شاید هم اصلا میفهمم این جاده خاکیه، خیلی چیزا رو میفهمم الحمدلله. و اینم از این مسائل بود و الحمدلله خب شهود بالایم. ببین اینا گهگداری ضعیفن، گهگداری قوی هن. خب اگه بیشتر رو خودم کار کنم واقعا قوی تر میشه. حتی بعضی وقتا انگار سرت پایینه، مثلا طرف میاد از کنار رد بشه، انگار یه حالتی داری میبینیش. خب نه که انگار ببینیش، یه حالتیه، مثل انگار انرژیشو حس میکنی، میبینی. و طرف وقتی صحبت میکنه راحت میفهمی که این مثلا تو ماتریکس گیر کرده نکرده، خیلی چیزا رو میفهمی. و این چیزای دیگه میبینم، مثلا آقا رضا ببین نقطه‌هایی که اینم قبلا بهتون گفتم. خب یک سری نقطه‌هایی هستن ریزن، مثل حالت برفکی هن جلوی چشمام. خب نه که بگم چشمام ضعیفه، نه الحمدلله چشمای خیلی قوی دارم، واقعا چشمای قوی دارم. اینو من میبینم جلوی چشمام، من هر جا رو نگاه میکنم این نقطه ها هستن، نقطه های ریز نوری هن. حالا سفیدن، بعضی هاشون حالا زردن، این حالت برفکیه، اینو زیاد میبینم. حتی پشت پلکم من اینا رو میبینم. حالا شما بهتر میدونی اینا دقیق ترش چیه، اجاره کنید توضیح هم برامون بدین.
و حتی موقعی مثلا تو قنوت نماز اون نور رو من توی دستام میبینم. یه چی دیگه هم که میبینم اینه که توی اتاق مثلا نشستم، این از کنج اتاق، شما سقف رو نگاه کنید، کنج اتاق تا اون کنج اتاق یه خطی هستی. خب این خطی از این کنج اتاق تا اون کنج اتاق، این خطی که شما میبینید کنار این خط در حد مثلا 20 سانت 10 سانت یه حالت مثل سایه میفته. خب مثل حالت سایه است، ولی وقتی روش زوم میکنم غیب میشه. بعض وقتا حالا از گوشه چشمم میبینمش. نمیدونم این بعد 2 لایه اماره مکانه، اینو دیگه من نمیدونم. مثل یک حالت سایه میفته. خب ولی وقتی روش زوم میکنم دیگه غیب میشه. اینو من حتی تو خوابگاهم که بودم میدیدم. جاهای دیگه نه که بگم تو خونه خودمون، نه، تو خوابگاهم که بودم دیدم، تو خونه خودمونم دیدم. حالا اینو من نمیدونم چی هست. تو بحث برون فکنی ببینید، حالا از بچگی توی اون حالتی که کالبد وقتی میرفت و موقعی که داشت برمیگشت، حالا خوب کالبد توی جسم من قرار نمیگرفت. حالا اون لحظه من یک سری چیزایی رو میدیدم. یه جوری انگار از بچگی تا به الان مدیوم خلسه حساب میشه و دیگه تجربه برون فکنی نداشتم. یه بار خسته بودم تو خونه، بعد از ظهر خواب افتاده بودم. بعد یهو مثلا فکر کن شما تصور کن چشماتون رو باز میکنی، خودتو 2 تا میبینی. من اون موقع یه شلوار کردی هم چون پوشیده بودم، خودم رو 2 تا میدیدم. فکر کن یعنی خوابیدی دراز کشیدی، یکی مثل خودت بغل دست خودته، ولی این یکی دیگه یه حالت، یک حاله از نور زرد و اینا یه دور بدنم بود. خب آدم شوکه میشه دیگه، این کیه کنار تو؟ یکی مثل خودت کنارته. بعد هر کار میکردم این کالبدم رو داخل جسمم جا بزنم که بیدار بشم، بیدار نمیشدم. فکر کن مثلا پام اگه کج بود، دستم کج بود، به همون حالت خواب افتاده بودم. خب این کالبدم می آوردم دقیق داخل این جسمم جا می زدم، دقیق قشنگ همون حالتی همون شکلی انجام میدونم که بیدار بشم، بیدار نمیشدم. که چند دقیقه بعد مادرم اومد بیدارم کرد. تا تقریبا همین 1-2 ماه پیش من تجربه که بخوام، حالا قبلش بوده مثلا توی همین حالتی که چون موقع صبح ها معمولا گهگداری کالبد خوب نشینه توی با همون کالبد من مثلا خونه رو میبینم، اتاقا رو مثلا تو خوابگاه خب میدیدم اینا هست. و تو اون حالت خب ببینید، حالا بعضیاتون شاید تجربه کرده باشین، اگه دیدین مثلا جسمتون سخت تکون میخوره، مثلا من خودم گاهی توی رخت خواب قبلا حالا مثلا پتو رو کشیده بود رو خودت، خب بعد جسم به سختی تکون میخوره ولی خودتون انگار تکون میخوره، اون کالبدتونه. مثلا جسم مثلا قبلا من خب جسمی که میخواستم تکون بدم میدم زیاد تکون نمیخورد، یا کالبدم انگار مثلا خودم اون سمت خوابیده بودم، کالبدم برمیگشتم به این سمت میخوابیدم. مثلا جسم سمتش مثلا رو به قبله است، کالبدم مثلا روش به سمت دیگه میشد. این کالبد شما که خوب جا نخورده. ولی تا همین 1-2 ماه پیش تجربه برون فکنی نداشتم که همین 1-2 ماه پیش تقریبا دیگه کالبد که داشت در می اومد، 2 تا کالبد از من همزمان در اومده. یکیشون شلیک شد، یعنی شلیک شد تو آسمون، و یکی دیگه شون که در اومد انگار توی وجود خودم، انگار با خودم گفتم یه صدای اومد این لایه اماره مکانه. و موقعی که داشت در میومد گوشام داشت سوت میکشید. سمت چپم یک صدای انفجاری اومد که انگار منفجر شد و خونه خودمون میدیدم یک مقدار باریکتر شده بود خونه خودمون. خب و اون نوری که از پنجره میومد چون نزدیک صبح بود، نوری که میومد رنگاش فرق میکرد. بهترین موقع برای برون فکنی اینه، ببینید نماز صبح که خوندین بعدش خب
حالا بدن این مقدار انگار خسته تر خوابش میاد. حالا هرچند تا بین طولوی نباید خوابید چون رزق ممکنه کم بشه. حالا بعد نماز دعای خواستید کنید برای رزق و اینا که چون واقعا فوق العاده است. بعدش که دیگه نزدیک صبح که شد آفتاب میخواست در بیاد، خسته بود اینا، برید تو رخت خواب تمرین برون فکنی انجام بدید. واقعا خیلی خوبه، واقعا یکی از بهترین مکان هاست برای برون فکنی، بهترین زمان هاست برای برون فکنی. این از تجربات برون فکنی من. یه چیز دیگه راستی یه سوال دیگه داشتم، این که شاید حالا بعضی از دوستانم تجربه کرده باشن. خب قبلا این برام زیاد اتفاق نمیفته، این جدیدن اخیراً شاید همین چند سال اخیر بگیریم تقریبا، یا همین چندین ماه اخیر، شبا که تو رخت خواب میخوام بخوابم، شما وقتی چشمتون میبندید پشت چشمتون سیاهی میبینید، درسته؟ پشت این سیاهی باید مثلا نه که بگم همیشه باشه، نه گهگداری، هر از چند وقتی این سیاهی یهو میره کنار، تصویر میبینم پشت این سیاهی واضح، مثل این چی میگن عینکای واقعیت مجازی هست، VR، عینکی که میزنن توی این میرن گیم بزنن و بچه ها اینا میزنن صورتشون، میدونم منظورم رسونم یا نه. فکر کن مثلا شما یه دونه از اینا رو زدید تو صورتت، یه همچین حالتی، این سیاهی میره کنار، واضح تصویر میبینی. یه چند بار این برام اتفاق افتاد، حالا بالا چشم سوم مالشه و این واضح، حتی میتونم زوم کنم ببینم، انگار مثلا من اونجا نشستم دارم نگاهش میکنم، واضح انگار مثلا انگار یه بار مثلا یه خیابونی رو میدیدم یا یه منظره رو میدیدم، انگار اونجا نشستی داری نگاهش میکنی، خیلی واضحه. ولی خب انگار یه حالتیه که چند ثانیه بعدش باز انگار از بین میره. اینم یکی از این تجربه ها. ببینید حالا بریم سراغ حالا این حکمت هم بگم. ببینید استاد کاوه عزیز یک کلیپی دارن که پرده چشم سوم و چشم ورزخی اینا رو گفتن. خب این که میگم مثلا تو حجاب پنجم یک سری حکمت ها رو متوجه میشی. ببینید حالا من دقیقش خب ببینید تقریبا 20 ساله که بودم دیگه قرین رو من میدیدم، میگیریم آقا من پرده 4م انگار بازه، نه که بگم الان من همه جنا رو ببینم، نه، من قرین رو میتونم ببینم. خب انسان ها رو میتونم بشناسم، یک سری حکمت ها رو متوجه میشم، گهگدار یک سری نیت ها رو متوجه میشم، ممکنه گهگدار ذهن انسان ها رو بخونم، بعضی وقتا پشت دیوارم ممکنه ببینم، اینا هست. خب حالا من نمیدونم واقعا تا کجا پیش رفتم، شاید تا پرده 4م بازه، 5م بازه، 6م بازه، 7م بازه، و این حکمت رو یک سری حکمت هایی رو متوجه میشن که واقعا، چون میبینید من خودم قرآن و حدیث خب زیاد خوندم، الحمدلله عملم کردم، و اینا رو با شهود و ماورا همه اینا ترکیب کنی، خداوند الحمدلله یک آگاهی بهم داده، الحمدلله یک آگاهی بهم داده واقعا هر کسی نداره. اگه بین 4-5 تا انسان بشینم، اونا ممکنه گل بگن، گل بشنون، خیلی چیزا برای خودشون بگن. خب و اون چیزی که من میفهمم اونا واقعا نمیفهمن. خیلی از این مسائل دنیا، یک سری حکمت هایی رو تو این، یک سری اصلا بعضی چیزا رو آدم متوجه میشه. خب حالا یک سری چیزا رو نمیدونم تو این حالا نمیدونم تو این فیس بگم نگم، بعضی چیزا رو حالا نگیم بهتر باشه، ممکنه بعضی گیج بشن گیج نشن، چون یک سری چیزا رو آدم میفهمه. گاهی اوقات همین بلای هایی که طرف میاد میگه این بلا اومده سرم، واقعا اون بلا نعمتی بوده برام. مثلا من خودم مثال میزنم، مثلا 16 سالم بود، یه شخصی با من رفتار درستی نداشت. خب
با هم بد رفتار میکنه. الان که بزرگ شد میفهمم اون برام یه نعمت بوده. چرا؟ چون اون شخص یه انسان نادرستی بود. خب اگه با من خوش رفتاری میکرد، با من برخورد خوب درستی داشت، با من رفاقت میکرد، الان چون اون شخص الان مثلا خدا نکرده یه جای بعدی افتاده و سرنوشتش بد شد متاسفانه و به یک سری گناهان دچار شده. من اگه الان اون با من می بود و رو من تأثیر می‌ذاشت، شاید من الان اینجا نبودم. این که بگیم مثلا چرا فلانی قسمت من نشد، بشینی گریه بکنی، اینا رو ول کنی و خدا رو شاکر باشید که گاهی اوقات خداوند، ببینی خداوند همیشه صلاح ما رو میخواد. خب ما بنده ها هستیم که میایم گناه میکنیم، ما بنده ها هستیم که خراب میکنیم. این که مثلا فلان قسمتتو نشه، خدایی که بهترشو بهت میده. تو انسان درستی باش، تو نمازتو بخون، به کسی ظلم نکن، به همه خوبی کن، مطمئن باش خدا خوبشو بهت میده، مطمئن باش. خب یک سری حکمت ها رو انسان متوجه میشه. شما تصور کنین یه پسری مثلا، مثال میزنیم آقا، میخواسته مثلا آقا 17 سالگی ازدواج کنه، اومدن بخت این پسر رو بستن که ازدواج نکنه. طرف اومده شده مثلا 25 سالش ازدواج نکرده، یا آقا اصلا میگیم بختش نبستن. خب میخواسته با یه شخصی ازدواج کنه، همسایش میاده باش بدگویی میکرده، موقعی که میاد تحقیقات کنه مثلا زیرابشو میزده. خب خب این من مثلا تا حدودی خب یک سری بالاخره حکمت ها رو متوجه میشم که هر انسان واقعا متوجه نمیشه. میدونم که اگر این پسر مثلا چه بهتر که این مثلا همسایش اومده زیرابش زده، گفته این پسر بعدیه بهش دختر ندید بره مثلا، و چه بهتر که با این دختر ازدواج نکرده. چرا؟ چون این پسر مثلا عاشق این دختر بوده، باباش پول حرومی در می آورده. اگه با این دختر ازدواج میکرده، مثلا آقا پدرش میگفته بیا این 2 میلیارد 3 میلیارد بگیر برو مثلا پول استغفرالله حروم، پول نادرستیه، برو مثلا باش حال کن. خب پول نادرست هم واقعا این که بخوای تو ماورا پیشرفت کنی، واقعا مال رزق حلال باشی، مخصوصا برای که تو نمازها، تو مثلا عرفان و اینا بخوای پیشرفت کنی، دو مال رزق حلال باشی. مثلا این یکی از حکمتاش. یا آقا با فلانی چرا ازدواج نکرده، علتش این بوده، اگه مثلا با فلانی ازدواج میکنه شاید مثلا بچه دار نمیشه. اینو مثال ها. خب یک سری چیزهایی رو من متوجه میشم. خب خداوند صلاح این رو خواسته. خب گاهی اوقات واقعا بعضی از بلاها، یا حالا بگیم همشون، یا حالا بعضیشون واقعا نعمت هستن که واقعا انسان نمیدونه. خداوند خیلی بندگانش دوست داره، گاهی اوقات کفاره گناهان میتونه. یک سری حکمت هایی رو من متوجه میشم که میدونم این مثلا به این خاطر بوده، این به این خاطر بوده، که هر کسی واقعا متوجه میشه. مثلا آقا یک انسانی، این که میگم یه داستان واقعی ها، یه شخصی اومده بود نزدیک باغ خودمون هم هست، تقریبا بگیریم 40-50 تا درخت پسته رو با اره بریده بود. بعدش هم بلند شده بود رفت. بعدش هم فهمیده بودم کار این آقاستا. حالا خب اون شخص دیگه حالا این مسائلی شد که دیگه یه جوری انگار گفت ولش کن دیگه، نریم به شکایتون. ولی یه بنده خدای دیگه بود نزدیک باغمون بود. بعد همون شخص، من رفتم خونهشون تقریبا مال چند سال پیشه، دیدم تو حیاط خونهش تقریبا همون 40-50 تا، یعنی شاید کمتر بیشتر، درخت پسته داشت. بعد همین چند وقت پیش خبرش که اومد، خود خانوش داشت تعریف میکرد، گفت که این درختای پستمون همشونو کندیم ریختیم اون طرف تو حیاط خونمون، اینا بار نمیدادن، انجور حرفا. من فهمیدم که آقا این حکمت به خاطر او بوده، هر کار کنی سرت میاد. و جالبه واقعا خداوند ظالم نیست. اگه مثلا 50 تا درخت 2 متری رو قطع کرده بود، مثال میزنیم، تو خونش میدید مثلا 80 تا درخت بود، هر کدوم شما 30 سان 40 سان حساب کنی، واقعا ضرب تقسیم کنی میبینی دقیقاً همون در میاد. واقعا یک سری چیزها رو آدم متوجه که میشه تو این دنیا، بعضی چیزا یک سری حکمت ها هستن، خب واقعا آدم گیج میشه. یعنی بعضی چیزا که واقعا اصلا عجیبن، حکمت های خدا مختلفن. شاید یه شخصی مثلا من خودم تا حالا کربلا نرفتم، خب
شاید که بعد من مسخره کنم بگه امام حسین تو رو نمیخره از اینجوری. نه، من اینجوری برداشت میکنم، میگم آقا من مثلا میخوام یک از نیتایی که این دارم برون فکر میکنم، مثال میزنم آقا مثلا میخوام برم کربلا، خب تو برون فکر مثلا من اینجوری برداشت میکنم، میگم محدودیت باعث پیشرفت انسان میشه. اگه من همین الان یه اتوبوس داشتم، خودم سرکاروان بودم، هی زائرین رو میبردم کربلا، میبردم کربلا، میآوردم، شاید به این برون فکنه نمیرسیدم که الان دارم روش کار میکنم. انشالله یه روزی هم حتما میرسم. خیلی بعضی رازا هست نمیشه تو این وایس گفت. خدا من بالاخره اینجوری بندش یک سری چیزا رو متوجه میشه و اینی که میدونم انشالله خدا من کمک میکنه بالاخره همه ما انشالله پیشرفت کنیم در زندگی. حالا انشالله من یه روزی میگم به این برون فکنی رسیدم که انشالله خیلی هم نزدیکه، که اولین جایی که میرم کربلاست. خب الحمدلله. و دیگه تا حالا کربلا نرفتم، میگم یکی از حکمت‌هاش این بوده. حکمت‌های خدا متنوع. یک کاری شاید 20 تا حکمت داشته باشه، من نهایت 3 تاش 4 تاشو بفهمم، 5 تاشو بفهمم، با نهایت با آگاهیم بتونم این چند تا رو بفهمم. خب ولی یه انسانی که نهایت یه دونه حکمت رو میفهمه بقیه رو نمیفهمه، استغفرالله به خدا کفر رو میگه. خب الحمدلله یک سری حکمت ها، یک سری چیزایی رو متوجه میشه و هر کی متوجه نمیشه. و مثلا یا اگه یک استادی میاد، هستن تو این فضای مجازی بعضی از اساتید میان مثلا به اون انسانهای مؤمن خب هی گیر دادن، بهشون تیکه میندازن، ایجور آقا تو اینجوری تو اونجوری، هی میان قضاوت میکنن تو انسان فلانی. خب من اصلا یک سری یعنی وقتی نگاه میکنم این آدم خیلی چیزا رو ازش میفهمم، متوجه میشم این شخص الان تو سپاه دشمنه، میدونم این اصلا شاید ممکنه خود دیگه به راه راست اصلا هدایت نشه. این چیزا رو من متوجه میشم الحمدلله. و حالا حدیثی هم که خوندم تو این باش تطبیق بده. حدیثی که داریم که میگه کسی که حالا دقیقش اگه حضور ذهن داشته باشم، یه مؤمنی رو پشت ازش غیبت کنه، پشت سرش حرف بزنی، همچین چیزی بود. حتی شیطان هم خب این شخص رو خدا که از ولایت خودش خارج میکنه. خب این از این، حتی شیطان هم تو ولایت و سرپرستی خودش اینو قرار نمیده. شیطان هم میگه برو بیرون تو از ولایت، من حتی تو سرپرستیم قبول ندارم تو رو. ببینید دیگه که به راحتی پشت سر مؤمنین غیبت نکنی، صحبت نکنی، مسخره نکنی. بالاخره انشالله یه روزی امام زمان میاد و این مسائل تو کشور ما همه امتحانات خداونده. انشالله بالاخره یه روزی امام زمان میاد، این منتظر باشه انشالله. نه که بخوایم استغفرالله وقت تعیین کنیم، نه، ظهور دست خداست، هر لحظه ممکنه انشالله ظهور رخ بده. و بالاخره هم آقا امام زمان رو میبینیم، اون انسان هایی که مؤمنین راستین، اون کسانی که واقعا مؤمنین واقعیان، اونا هم تو سپاه امام زمان انشالله خواهید دید انشالله. این از این. و اما تو بحث ماورا خب ببینید از همون 16 سالگی به بعد خب دیگه بیشتر من چیزای دنیای نور رو میدیدم. خب و این دوبار من دیدم. خب صبح بود و توی همه حالت گفتم یه حالت انگار خلسه، خونمون رو واضح میبینم، انگار یه جوری انگار چشم من باز میشه، خونمون رو میبینم اینا. توی همه حالت رخت خوابم خب توی اون حالت من دیدم یه دوتا مثل حالت الماس شکل بودن، یکیشون یعنی واضح من میدیدم یکیشون سبز بود، اون یکی دیگه یه حالت چجوری بگم رنگ بنفش، یه رو صورتی پررنگ یا همون بنفش. خب و مثل یک الماسی بود که میدرخشید و ازشون این نور ساطع میشد و من میدیدم چون سقف خونه مونن، گوشه خونه سقف خونه و مثلا میدیدم انگار از این، چون دوبار من اینو دیده بودم، از این بنفشه مثل حالت رعد و برق دیدین چجوری آسمون رعد و برق میزنه، یه حالت رگ، مثل حالت رگ ماننده، یه حالتی که انگار اکلیل میشه به اطراف پخش میشه، مثل حالت دیدین سیم برق جرقه میزنه، دقیقا اون شکلی و ازش این نوره هی پخش میشد
و اطراف. و این من نگاهش میکردم، خیلی هم خوشگل بودن، حالا به قول امروزی خیلی هم کیوت بودن، مخصوصا اون بنفش رنگه. و آروم آروم رفتن از خونمون و بیرون دیگه. اینم خیلی برام جالب بود. حالا که چی بوده، حالا تو کلیپای استاد کاوه که مثلا گوش میکردم، دقیق نمیدونم، شاید گوشه انرژی بوده یا فرشته بوده، اینو دقیقش من نمیدونم. و تو بحث ماورا خب ببینید خیلی چیزای دیگه هم بوده، حتی بالاتر از ببینید جن که چیزی نیست. خب الحمدلله لطف خدا، الحمدلله خدا رو شاکرم، الحمدلله از این بالاترش هم بوده، ولی خب نمیشه گفت، واقعا رازه. ولی خب یه بار داشتم توی یعنی از بانک در اومده بودم، داشتم میرفتم کافینت کار داشتم، آبر بانک جلو. بعد یک شخصی از روبرو داشت میومد، خب تا نگاش کردم یک سری چیزا ازش متوجه شدم، خب که این چرا اینجوری به من نگاه کرده. نه یک چیزی ته دلم اومد، آقا این انگار با تو دشمنی داره. ماسکم زدم، من نمیشناختمش. من جاده یعنی از خیابون رد شدم که برم اون سمت خیابون که یه کوچه بود میرفت به کافینت. داشتم که میرفتم وسط این راه که رسیدم، یهو انگار توی ذهنت یکی باز صحبت میکنه، بهم گفت مراقب باش، یکی داره تعقیبت میکنه. حالا این دیگه جن رحمانی بوده، حالا از اون بالاتر پایینتر حالا کافر بوده، حالا این چیز دیگه دقیق نمیدونم توجه بشم. همون لحظه این صدا تو رو من خوشکم زد، برگشتم پشت سر میکنم دیدم کسی نیست، ولی ته دلم بود که نکنه اون آدمه باشه. هر حال اهمیتم، رفتم توی کافینت، دیدم همون شخص اومد تو کافینت. یه چند لحظه بعد همون شخص اومد تو کافینت و ماسکم زد، اومد با کافینت صحبت کنه. یه سری مثلا حرفای بهونه، یه سری حرفای دیگه می آورد، انگار حرف مینداخت. و منم خلاصه یک برگه اونجا میخواستم بگم کار داشتم، برگه رو گرفتم و از کافینت که در اومدم دیگه توکل به خدا و دیگه فرار کردم دیگه. اینم یکی از مسائلی بود که حالا امداد غیبی اسمشو بذاریم، به هر حال کمک کرد. خیلی هم مسائل بود. ببین مثلا حتی بهم میومدن میگفتن، خب خیلی یک سری چیزا که واقعا صبح که تازه از خواب بیدار میشه تو این حالت مثلا بهم میگفتن آقا فلان شخص مثلا یه مسئله پیش میاد، شما فامیل دور هم جمع میشه، مثلا میگم پسر خالم چه بخش پسر دایم خدا بیامرز فوت کرده، یا بهم میگفتن فلانی 2-3 ماه دیگه ازدواج کنه. یه طوری نبود که بگن دقیق مثلا 27 مثلا شهریور فلانی این مشکل براش پیش میاد یا این مسئله براش پیش میاد. نه ببین یه جوری بود که حالا این چیزایی که بهم میگفتن خب یک بخشیش من گفتم، بعضیهاش واقعا رازه، خب واقعا نمیتونم بگم. بعضیهاشون رو جن میگفت، بعضیهاشون رو حالا مختلفه. خب ببینید بعضیهاشون خودم میدونستم، مثلا اونی که چیزی که جالب بود اینا که بهم میگفتن درست در میومد. آقا مثلا میگفتم فلانی 2-3 ماه دیگه ازدواج میکنه، بعد 2-3 ماه دیگه دیدم واقعا همون اتفاقا برای شخص میافتاد. از این مسائل بوده. بعضیشم رازه، واقعا نمیتونم تو این کلیپ بگم، واقعا رازه. بعضیش رازهای خیلی بزرگه نمیشه واقعا تو این کلیپ گفت. بعد میام تجربه ماورایی. یه شب تو باغمون بودم، چون نگهبانی میرفتم، باغمون مثلا پسته بود و اینا، میرفتم نگهبانی. گفتم با خودم گفتم بذارم شب یه جنی ببینیم. 2 شب بود توی باغمون بودم، بعد پتو رو کشیدم، نه که بکشم روی سر صورتم، نه یه پتو رو کشیدم یه ذره رو خودم، چون یه ذره هوا سرد بود. گفتم بذار یه جنی ببینیم. چشمم رو بستم، توی همون حالت خلسه یه چند دقیقه که گذشت دیدم و یک جنی رو دیدم
خب اون موقع من نمیدونستم این چه جنیه. بعدها متوجه شدم که این یکی از اون پادشاه‌های تاریکیه و یه جنی بود تقریبا بگیرم همقدای خودم بود. خب و یه لباس خیلی بلندی داشت، لباسش سفید نبود، خب تقریبا خاکستری رنگ، قرمز رنگ، یه همچین حالتی بود. حالا بگیم پوست گاو بوده یا نبوده، یا حالت مثل چرمی، لباس چرمی دیدید تو دنیای انسانی، تقریبا بگیریم اینجوری، ولی یه ذره حالا با تفاوت. رنگش قهوه‌ای رنگ بود، انگار قرمزی که مثلا چجوری بگم، سنباده رو دیدید انگار اون رنگی. لباس بلندی داشت، شنل مانند بود و یه کلاهی هم دیدی بعد تو دنیای انسانی سویشرت که دیدین دیگه، درست کاپشن دیدین کلاه داره و اینو کشیده بود رو سرش، مثل بازی هشاشیان، مثل بازی اساسن کرید یا بعضی از این فیلم ها اگه دیده باشید، شبیه مثل اون حالتی خواه کشیده بود روی سرش. چشم های سفید و درشتی داشت و کنار من ایستاده بود. جالب بود، حتی جرئت نمیکرد، من میدونستم انگار یه ترسی داره، جرئت نمیکرد تو چشمم نگاه کنه و به اطراف فقط نگاه میکرد با چشمش، فقط داخل درخت‌ها رو نگاه میکرد، چشمش سفید بود، ترسناک هم بود واقعا. من اینو اونجا دیدمش و بعدا نمیدونستم چه مدل جنیه، فقط تنها هم بود و شاید 1 متری منم بود. من خوابیده بودم تا حالت دراز کشیده، این بغلم وایساده بود. من اینو دیدمش، بعدا متوجه شدم که این پادشاه بوده و از اون پادشاهان تاریکی هم بوده دیگه. من اینو اونجا دیدمش، ولی خب ازم ترس داشت، اینو متوجه بودم، ازم ترس داشت، جرئت نمیکرد زیاد تو چشم نگاه کنه. این که از تجربیات من بود. خب بعضی از تجربیاتم واقعا رازن، نمیشه توی این وایس گفت، ولی نیتتون رو خدایی کنید. خب اهدافتون کوچیک نباشه، دنبال چشم برزخی و چشم سوم و نمیدونم تیول ارز و فلان، دنبال اینجور چیزا نباشید. شما خدا رو بخوا تیول ارز که سهله، خب یه چیزا بهتون بدن که اصلا عجیب غریب، و انشالله خداوند توفیق بده بتونم بیشتر تو ماورا پیشرفت کنم. انشالله بتونم خودم یک چنلی بزنم بشم یه استاد دنیای نوره. انشالله که برامون دعا کنید موفق باشیم. خیلی چیزا راز نمیشه گفت و سعی کنید چیزهایی که میبینید، مخصوصا اونایی که راز هستن، رو حتی به زبون نیارید. شیاطین فقط کافیه بفهمن یک سری از مسائل رو، ممکنه براتون مشکلاتی رو درست کنه. و پیشنهادی که من میکنم، نمازاتون همیشه اول وقت بخونید و در نماز فقط به خداوند توجه کنید. خب اگر آقا اصلا مثلا از 100%، 5%، 10%، 20%، آقا اصلا همون 10% به خدا فکر کردین، بازم بگیم الحمدلله، این خوبه. نه اینکه 24 ساعت طرف داره نماز میخونه و فلانی داره فکر میکنه، به چه کاش داره فکر میکنه. بابا موقع نماز اینا رو ول کن، فقط با خدا بچسب. آقا اصلا میخوان خدای نکرده 10 دقیقه بعد اعدامت کنن، خب تو اون 10 دقیقه که مونده داره نماز میخونی، فقط با خدا فکر کن، کلا فراموشش کن. ذهنتون رو آروم نگه دارید، سکوت ذهن داشته باشید، نشخوار فکری نداشته باشید، نفستون رو بسازید. پیشنهاد میکنم روزانه حداقل 1 یا 2 صفحه قرآن بخونید با معنی، و روزانه چندین تو کانال‌های حدیثی که تو شبکه‌های اجتماعی هست عضو بشید. اونا خودشون روزانه چند تا حدیث میذارن، تو اینستاگرام، تلگرام، جایی اونجا عضو بشید و این حدیث رو بخونید و سعی کنید بهش عمل کنید. این گفتن حدیث دوزترین انسان کسی که تو نمازش دزدی میکنه. پس نمازاتونو، نه که بگم خیلی آهسته، آقا نمیگم خیلی سریع، متوسط بخون، به این شکل دیگه. حدیث هم خب مختلفن که سعی کنید بهشون عمل کنید. مثلا شما آقا زودتر به شخص سلام بدید،
و از اینجور قبیل چیزها. انشالله که موفق باشید و روی خودتون کار کنید. نیتتون خدایی باشه. خب اگه نیتتون خدایی باشه شما به خدا برسید، مهمترین چیزه. اون بقیه چیزا میرسید. نرسیدم مشکلی نیست. بعد یه چیزی من بگم که حالا فراموش کرده بودم بگم، اینه که آقا رضا یه بار تو اتاق نشسته بودم، گوشیم دستم داشتم کار میکردم، مثل دیدی آدم باهاش فکر و خیال میکنه، این همچه حالتی. فکر میکردم یه حالت مثل فکر و خیال میاد توی من. بلند میشم میرم تو آشپزخونه، مثلا جای گاز کار داشتم، بعد که دارم میام یک شخصی رو من میبینم، همونجا اون شخص به من سلام میده. این حالت مثل فکر خیال اومد توی ذهن من. خب با خودم فکر میکردم یه گوشه از ذهنم این داشت میومد. من بلند شدم، نمیدونم قابلمه بود کتی بود، فکر کنم قابلمه بود، دقیقه یادم نیست، فکر کنم قابلمه بود. بردم که داخل چون ما تو خوابگاهمون یه قسمت بود که اتاقا جدا بودن، آشپزخونه یه جا بود، یعنی آشپزخونه مشترک بود بین اتاقا. توی راه که رفتم تو آشپزخونه، اینو بزن روی گاز. موقعی که برگشتم اون شخص رو من دیدم که داشتم قبلش بهش فکر میکردم و همونجا بهم تقریبا همونجا به من دست داد و سلام کردیم. بعد من وقتی که رد شد داشتم میومدم داخل اتاق، با خودم تو فکر فرو رفتم. من همین چند لحظه پیش داشتم این صحنه تو ذهن من تکرار شد، چجوری شد اینجا الان برام رخ داد. اینجور مسائلم بوده، مثلا داشتم راه میرفتم به یه شخص فکر میکنم توی ذهنم میمده، انگار 2 دقیقه بعد از جلوم در اومده. خب اینا هم بوده، ولی این یکی خب مثلا بوده آقا طرف این اون زمان سنم کمتر بود، 14 15 13 سالم بود، هنوز موقع نماز نمیخوندم. خب میدونم این یه جوری انگار حس شیشم، خب که طرف یه موتوری داشت میرفت، تا نگاش کردم انگار یه حسی اومد تو درونم این الان میخواد تصادف کنه. خب تو اینو میدونی، خب یهو چند لحظه بعد دیدم شخص خب تصادف کرد. خب اینو تو میدونی ولی خب نمیتونی بهش بگی. حالا این میشه مثلا حس شیشم تعادید، بهش کار ندارم. خب ولی این که مثلا بیای بشینی توی یک اتاقی، یهو انگار مثلا فکر خیال یک صحنه بیاد توی ذهنت، بعد 10 دقیقه بعد انگار مو به مو انگار برات تکرار بشه اینا. خب فکر نمی‌کنم این فکر نمی‌کنم این حس شیشم باشه. حالا شایدم باشه یا نباشه اینو دیگه من نمیدونم. حالا اگه شما دقیق‌تر میدونید یک توضیح بدید. انشالله که همتون موفق باشید و در این فتنه ها هم انشالله شرکت نکنید. انشالله ایران درست میشه. انشالله قرار نیست که ما تا آخر عمر اینقدر سختی بکشیم، که انشالله بعد از هر خب سختی یه گشایش هم هست دیگه بالاخره. انشالله که همه شما موفق باشید. برای همتون آرزوی موفقیت میکنم و برای زور آقا امام زمانم دعا کنید. ما الان در عصری هستیم که واقعا یه مدت بعد از خدا چه پنهون. نه من که نمیخوام استغفرالله زمان برای ظهور تعیین کنم، اون دست خداه. میتونه این فردا باشه، میتونه 100 سال دیگه باشه. فرض کن آقا مثلا یه مدت دیگه امام زمان اومد، خب اون موقع طرف رو با پولش نمیشناسن، با مقامش نمیشناسن، با ایمانش میشناسن. و همونطور که درستون رو میخونید انسان خوبی هستید، ایمانتونم تقویت کنید، به قرب الهی نزدیک بشه. انشالله اون روز انسانهای مؤمن و پاک در مسیر حق و نور خواهند بود و الان باید شما خودتون بسازید. و استغفرالله، خداوند اهل پارتی بازی نیست. کسی که تلاش کنه سختی بکشه، کسی که واسه خدا تلاش کنه به قرب الهی نزدیک بشه، بله بهش میدن. باید زحمت بکشید، تلاش کنید. برای زور آقا امام زمان دعا کنید. انشالله این امتحانات هم تموم بشه و آقا ظهور کنن. نمازتون هم بخونید. برای همتون آرزوی موفقیت میکنم. خدا نگهدار.